سلام، من فلورم. امیدوارم که همه شما شاد و سلامت باشید. امروز من میخوام یه نوشیدنی خیلی خوشمزه و گوارا که مناسب تابستونه براتون درست کنم. من مواد لازم رو اینجا آماده کردم: عسل، جینجر و لیمو. اول من جینجرم رو آماده میکنم. پوستش رو با این قاشق کوچیک میکنم. خیلی راحت کنده میشه. حالا میشورمش. الان من خشکش میکنم. اوکی، الان آماده است. حالا خردش میکنم. حلقه های باریک. حالا من لیموامو درست میکنم. لیموها کاملا شسته و ضد عفونی شده است. حالا اگر دونه ای داشته باشه سعی میکنم که دونه هاشو در بیارم. من اینجا 3 تا لیمو رو خرد کردم به صورت حلقه‌ای و هسته‌هاشم در آوردم. من یه شیشه اینجا دارم که کاملا اینو ضد عفونی کردم. حالا لایه به لایه لیمو، جینجر و عسل توش میریزم و پرش میکنم. حالا من درشو میبندم، میذارم یه شب بیرون از یخچال بمونه و این عسل با آب لیمو قاطی میشه و به صورت مایع در میاد. من این شربت خوشمزه رو دیشب درست کردم و توی یخچال نذاشتم و عسل با آب لیمو کاملا حل شده و حالا بهتون نشون میدم که چجوری نوش جان بکنید. اول یک کمی یخ میریزم تو این لیوان، بعد یک کمی از شیره این شربتمو میریزم، یه ورقه از جینجر و لیموشم میندازم تو لیوان و بعد یک کمی نعنا و 2 تا اسلایس کوچیک خیارم توش میندازم. حالا 2 تا اسلایس خیار و یک کمی نعنا این یه نوشیدنی فوق‌العاده خوشمزه و مقوی برای این فصل که هوا گرمه.
حالا من بقیه مواد رو میریزم توی پارچ، بعد خیار و نعنا هم بهش اضافه میکنم و یه مقداری آب. اون آب بستگی به میل شما داره که تا چه حد شیرین دوست داشته باشید. شما میتونید این نوشیدنی رو برای مدت 2 روز هم توی یخچال نگه دارید. به هر وقت مایل باشید میتونید ازش استفاده بکنید. این نعنا و خیار که من به این شربتم اضافه کردم یه طعم خیلی خوبی به این شربت ما میده. حالا من اینو یه کمی به همش میزنم، میذارمش توی یخچال. نوش جان بفرمایید. خیلی متشکرم که برنامه امروز منو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشید و این نوشیدنی خیلی خوشمزه و مقوی رو برای خودتون درست بکنید و لذت ببرید. به امید دیدار همه شما عزیزان تا برنامه آینده.